در شهر ترسونزاده امروز 139 مؤسسه تعلیمی بوده. از آن 71 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، 31 مؤسسه تحصیلات عمومی اساسی و 23 مؤسسه تحصیلات ابتدایی میباشد. همچنین یک خانه کودکان و 11 کودکستان‌های نزد شعبه معارف و کارخانه وادی دولتی شرکت الومین تاجیک فعالیت دارند. برای زمستانگذرانی 10 تن انگشت اعلی‌صفت و 7 کوب هزوم آماده کرده ایم. همه کوشش به خرج می‌دهیم که زمستان امسال را پورا به یگان کمبودی پس سر کنیم. شتوری که معلوم گشت از طرف مسئولین در همه مؤسسات تعلیمی برای گذراندن زمستان سالهای 2018 و 2019 تیاری دیده انگشت و هزوم و سوزشواری ذخیره کردند. از روی نقشه در مؤسسه تعلیمی 3 تن و 600 کیلوگرم از طرف شعبه معارف حکومت داخل شهر ترسونزاده دسترس گردید. 8 متر کوبی هزوم در مؤسسه تعلیمی وجود دارد. مؤسسه تعلیمی شیشه بندی شده است. در مؤسسه تعلیمی چه عین حال کشتاری که دیدید تمام صنفخانه ها با پیچکای علوی وصل گردیده است. مؤسسه تعلیمی برای زمستان 2018-19 پس سر نمودن آماده می باشد. در انبار مؤسسه قریب 6 تن انگشت و 5 کوب هزوم ذخیره کرده شده است. باز ما در پیش بخشیده به 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان 6 صنفخانه ایلاوگی نیت داریم که به استفاده دهیم. مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی که از 2 آشیانه عبارت میباشد با دستگیری پدر و مادران و شعبه معارفی شهر به کلی تعمیر کرده شده است. تعلیم و تربیت در مؤسسه خیلی خوب به راه مانده شده است. همه‌جانبه از جانب مأموریت، جانشین تربیوی، جانشین تعلیمی و دیرکتوری مؤسسه نظارت کرده می شود و آموزگاران نیز همه‌جانبه می‌کوشند که به فرزندان یعنی به تربیت نسل نورس اعتبار جدی دهند. ما همه طرفه کوشش به خرج می‌دهیم که زمستان امسال را با یک سربلندی به یگان ماموریت پس سر نماییم و سربلندانه فصل بهار را پیشواز گیریم. در سال تحصیلی 2018-19 مؤسسه برای گذراندن زمستان آماده است. ما در این سال 800 تن انگشت دسترس نمودیم. زیاده از 10 متر کوبی هزوم جمع آوری کرده شده است. پورا 24 صنفخانه‌ای که در مؤسسه هستند با کلیانکه روپوش کرده شدند، شیشه بندی کرده شدند. چقدر که معلوم گشت دستور سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان در تمام مؤسسه‌های تعلیمی شهر ترسونزاده اجرای خود را یافته است.